هیچی بگو هیچی بگو ما پیست تا بچنو ما خواهی ها تا بچنو دیشو بقى داری آسان پدی داری شیرون پدی دیشو خبر من چند رفت دادم میام دیشو کد بعد نمیاد داری شیرون پدی و از زواد زوی که کد بعد سی بودم میام دیشو بعد بخوام راست نگیری توی دوم زواد چند خب پابی پابیو پابیو دیشو just off at the side دیگه من در تا جرمانیش بیشتر در بیام دیشو زنده ور خود کلفر باید یک کلفتی که توصیل سقط کنی کلفر دیشو کلفر Don't just take classes, take charge. Just off at the side رقیشش یا اینه جلش کنه که صافت سعی و سیگه تکار این کلفر نراشته بود دیشو بگینه زیر جل تا یه چینو زیر اومد رفت اگه همه کنه نکشتون پس بعد یعنی سری قناری که بالده را غز سقطه
یا قفس ایزن اگه کاملش را بازی بابا یک بال جرور را شکوفه قفس روزه یک بال جرور را از دوی اومد را مقصد تشان دیدرش آزمه رو بال جرور را بال جرور را همون نگن را بدبخت یعنی اجاش نگیری دایی تخیی کردیم آقا از اون خشن رو برای خوشه رو داری کسب تا رو بسد بیا کابون خود داری که کسب تا رو بسد این شوید جا ساری داشتیش کنشون چه صفت سر چشو داشتیش کنشون این شوید چشو داشتیش نشبه چندر بره یه هزار با آیوت یه هزار با آیوت دیگه هم بگم اینا چه سوال بده آرامون چه سوال سج اینا چه مشکنی سی کن پردیشو دیشو اینا چه مشکنی چه سوال سج چه دوستم بیانو دیشو آن قیامه جمعه کن پرد کردن خیلی پای دیشتا خوب صد باره دیونه دون مرمن هزار باره دون مرمن آی یعنی نکشته به پت راست یعنی نکشته خبره خواستم چسنی خبره شدی عوضی تخيل رمانية نادى خصوصا فيديو تبغى قاعد لك تعرف بزني ده هيك سنة نيجو يشو كل فتى من راسه نتي كل فتى يشو خجامو تنقوم خجامو خبيا ودا هني بس تشمون برستبو يشو زار ما عمل چپه جام معلومه چی دیونه ای کمک کردی اوه باید گوزه خبیه باید تاگوزه رو خیلی سمت جواب بگیر ازاشون یشو ایشو باید نفسه تو بقیده که تاگوزه جبرم چه صافه چه صافه
زين تبجر آمدت زنه قریبانی ده خوشی یشو نگبون یشو آی قیافت بابا یه دوزای گفت نمیردم من میایم تو دیلو دادی که ناصر طلاق ببرینه چند نراست که بیابرم چیه دقیقه گمونه به نیکنی یشو زنده ما امروز چپه خود تو به چیش کسه بله من امروز خیته بریزون جمع من چپه شو دست من گفت خدا یه قسمت سخت کنم گیشو آخه تو گازه برو تبرا نمیسینی باید رموشینو دنیم باید ده تابیاد ده تابیاد تموش که امروز بکنم ده میایو ده میان گیشو چه صافت جمع بیایدن به از خیته بریزون چه صافت زیده دار زیده دار ایسو زیدش رو بدبخت گرمه ده دمون یخوام زیده دار بزرزیو باید گوزه یعنی اچه خیته بریزون دست که میخصد گوزه برون یه گوزه من تکولی ایچ بیش آی قیافه گرد کنی صافت سگ